سری ماشین براتون آوردیم که ما ایرانی‌ها همه عاشقشیم. چکش نه هامر H2. بخصوص هامر رو من همه مدلش رو دیدم با استخر، استرچ لیموزین، هر نوع شکلی که بگی بخصوص تو فیلم‌های آمریکایی ما دیدیم درسته؟ Yes. و امروز این ماشینا قراره واسه بچه‌ها تست کنیم. Let's go. مهران 2 متر و 6 پهنی ماشینه و نزدیک 3000 کیلوگرم وزن ماشینه. البته بستگی داره، مثلا من اگه توش بشینم میشه 3100 کیلو. تازه میدونی این کوچیکشه که هامر اصلی هم نسل اول هنوز از این پهن‌تر و سنگین‌تر بوده. نسل اول ماشین 1985 ساخته شده واسه ارتش آمریکا و اون موقع هنوز بهش نمیگفتن هامر، بهش میگفتن هاموی و بعداً تازه که فکر کنن سال 1992 اولین ماشین واسه مردم که ساخته شد، یعنی واسه خیابونا، یعنی غیر ارتشی، تازه اون موقع اسمش رو گذاشتن از هاموی هامر. تازه اولین هامر تولید شد و از اون موقع خیلی طرفدار داشته. نسل اولش که خیلی غول بود و با هر نسلی که اومد ماشین یکم کوچیک‌تر و جمع جورتر شد. تازه این ماشین کوچیکه، 2 متر ولی ارتفاعشه 2 متر و 6 سانت پهنیشه و درازیش 4 متر و 80 سانته. و امروز من میخوام بهت ثابت بکنم که هر چقدر ریخت ماشین باحاله کیفیت ماشین پایینه. امروز قراره به بچه‌ها نشون بدیم. ببین به نظر من بیا کاپوت ماشین رو بازش کنیم. کاپوتش 2 تا گیر داره، یکی چپ و راست موتور که اول اینا رو باید باز بکنیم، حالا باید کاپوت رو بزنیم بالا. من واقعا تا به حال کاپوتی به این پهنی ندیدم. کاپوتو که باز می‌کنی چراغای جلو هم باهاش باز میشن. آره. ببینید میرن جلو. معمولا خب چراغا تو سپرن ولی پیش این ماشین چراغا تو کاپوتن. خوبی این ماشینه که واقعا جا داری کار بکنی. این باتریشو ببین اینجا حتی نوشته هامر. موتور 6 لیتره 8 سیلندر ولی نسبتا همیشه ماشینای آمریکایی اسب بخارشون پایینه واسه حجم موتور. چون که وزنش هم زیاده، قدرت موتورش 321 اسب بخاره ولی برای یه 8 سیلندر 100 اسب بخار یه ذره پایین. ولی خب وزنش زیاده. این ماشین 100 خدا تا بنزین مصرف میکنه به نظر من. 120 تا 25 لیتر مصرف میکنه و یک من میگم این 140. من تو اینترنت خوندم. نه بابا بچه اصلا چیزایی که تو اینترنت میبینین و میخونین اصلا باور نکنید. من بهت میگم این ماشین راحت 135 مصرفشه چون که خیلی سنگینه. خب اصلا تایراشو ببین چقدر غولن تایرهای ماشین و ماشین نسبتا خیلی ضعیفه و به خاطر همین مصرفش خیلی بالاست. مثلا آلمانیا از این ماشین اینطوری از 6 لیتر حجم موتور دست کم 500 اسب بخار در می آوردن، آمریکایی‌ها 300 خورده ای فقط. ولی آلمانی‌ها از این ماشین کلافن چون خیلی مصرفش زیاده، واسه همین تو آلمان خیلی کم ازش هست. بچه‌ها این ماشینو که امروز بهتون نشون میدیم سال 2007 ساخته شده، یعنی الان نزدیک 20 سال قدیمیه. این کابلشو ببین اینجا به قول معروف با توف گیره. آره. اینجاش نگاه کن زنگ زده. پیش من زنگو می‌بینی زنگ زده. من مطمئنم زیر ماشینم همش پر زنگه. کیفیت نداره همه. ولی خب به نظرم موتورش خیلی پرقدرته. بیا از بیرون اول نگاهش بکنیم. اول از بیرون. ببین همه جای این ماشین یه جوری ساخته شده انگار مثلا میخواد یه چیزو بکشه، انگار مثلا میخواد بره جنگ. امروز هوا دعوا داره این ماشین. آفرین خشنه. بعد میره رو سقف. اینجا دستگیره داره که بتونی رو سقف اینجوری وایسی. ببین اباحت داره. سقف صدا رو میشنوی چقدر توپره؟ سقفو ول کن. بیا زیرشو نگاه کن. بهت گفتم زیر ماشین احتمالاً پر زنگه. همش زنگ زده. حالا بیا کیفیت ماشین آمریکایی‌ها ببین. کامل زنگ زده است. می‌بینی؟ یه سوال دارم. به نظر این زیر من جا میشم؟ آره تو رد میشی. البته من سفیدم، می‌خوای تو برو. نه تو برو. دیگه خودت گفتی. بیا من اینجا. آره جا میشم. ردی؟ فکر کنم. آره. یه چکاپش بکن حالا که زیرشی. آره این خوبه. صداش اوکیه. یه صدا ترتیبه. حالا ببینیم لباست کثیف شد یا نه. فقط می‌خواستی منو کثیف کنی؟ ببینیم چک کنیم. یعنی تمام هدف تو این مثلا کنجکاو نبودی؟ اینجا کثیف شد، اینجا کثیف شد. پشتت که دیگه بد شد. ایران بریم عقب ماشین رو چک بکنیم. از بس مصرف بنزینش بالاست که اینم بزرگ ساختن. می‌بینی؟ بعد گالون وارد ماشین کنی بنزین رو. بیا از عقب بیا نگاش بکنیم. میدونی که این ماشین 3700 کیلوگرم میتونه بکشه؟ آره. بعد یه چیزی بهت بگم، یادت میاد بهت گفتم این ماشین انگار مثلا میخواد یه چیزو بکشه. آره. اینا رو ببین. آره دیگه. یه دونه اینور، یه دونه هم اینور. خب حالا یه ثانیه بیا. یه دونه اینور، یه دونه هم اینور. میدونی که جدیدترین هامر دیگه برقی شده؟ ایویه. برقی شده؟ آره. اصلا تصورم از هامر به هم ریخت.
ولی یه چیزی بگم، این چرا برخیش کردن؟ چون که دیدن تو خیلی از کشورها که قیمت بنزین بالاست نتونستن ماشین رو بفروشن. تو آلمان من الان شاید تو 11 سال سومین چهارمین هامری باشه که دارم میبینم. ما برگشتیم به سمت عقب ماشین. امید اگزوزش رو اشاره کردی بهش. من فکر میکنم اگزوزش اصلی نیست، خودشون یه چیزی زدن که این شکلی شده، چون که همش زنگ زده از این. ببین ماشینی که داریم امروز بهتون نشون میدیم بچه‌ها، ماشین مشتریه که گذاشته بود ماشینا پیش ما که ما سرویسش بکنیم، کاراشو انجام بدیم و مهران تا این ماشین رو دید گفت امید این ماشین ما باید واسه بچه‌ها بگیریم. آره نمیشه اینو نگرفت، خیلی ماشین باحالیه. بریم سراغ صندوق عقبه. ببین صندوق عقبو که باز میکنم احساس میکنم مثلا دارم اینجوری شونه میزنم. خیلی گنده است ماشین، میبینی از عقب چقدر جا داره. ببین آمریکاییه، تو الان نگاه کن سطح صندوق عقبش اینجای منه، همش پلاستیک. ولی چطوره؟ نه نیاز به بستن نیست. نه اصلا نمیخوام ببندمش. چطوره ماشین؟ کی گفت میخوام ببندمش؟ تو چرا فکر کردی من میخوام ببندمش؟ من نقشه پلید تو رو میدونم. من اگه از این کارا میکنم بیام صندوق ماشین همینطوری ببندم. امید جان بی بالا. من نمیام. چیزی بهت نشون بدم. من سواره نمیشم. نه یه ثانیه بیا. نه با خدا لباسام کثیف میشن. امروز هنوز کار دارم. لباسات کثیف میشن. لباسام کثیف میشن. بعد من تا 2 دقیقه پیش زیر ماشین بودم داشتم غلط می‌خوردم. آخه تو لباسات روشنن. پیش تو اوکی، من لباسام تیرن. الان لباسای تیره تو بیا اینجا کثیف شد. لباس روشن من کثیف نمیشه. دقیقاً. مهران به نظر من کافی صحبت کردیم. بیا ماشین رو بندازیمش تو خیابون. لیتس گو. بریم بندازیمش توی اتوبان. ای در باز کن. اونجا رانندگی واقعا چطور اینقدر بزرگه؟ میشینی انگار که مثلا رفتی خونه مامان بزرگ رو مبل قدیمیش نشستی. کیفیت چرمش که خیلی پایینه. به نظر من اوکیه. خب این ماشین مال 17 سال پیشه. تو الان نمیتونی با چه میدونم با یه ماشینی که امروز تو سال 2025 تولید شده مقایسه کنی. آره ولی نظر بگیر. چرم محکمه. دیگه عین تانک الان من پشتش نشستم. میدونی؟ خیلی هم بالاست. تا حدی هم باحاله، خیلی مشتیه. خیلی مثلا این حس هامر سوار شدن باحاله. ولی خب دیگه همش پلاستیکه تو من متاسفم. اینجا همش پلاستیک. از داخل ماشین بخوایم بگیم بچه‌ها روی داشبورد اینجا میدونه دستگیره هست. مثلا آفرود که میری هم بتونی خودتو از اینجا که رو در هست محکم بگیری، هم که از روی داشبورد بتونی خودتو محکم بگیری. چند تا دستگیره داره؟ اون بالا داره، اون جلو داره. خب اینجا من کم دیدم ولی تو اینجا هم هست. آره اینو من تا ندیدم. 3 تا 4 تا دستگیره اینجا داریم. این دستگیره درش اینجوری پلوغ زده بیرون. این برای قفل دره، خیلی راحته و این برای صندلی گرم کنشه. دستگیرهای در، سیستم صوتی این ماشین بوزه هست که خیلی خوبه. اگه دقت کرده باشی یه چیزی روی این ماشین هست که من کم دیدم یا شاید هیچ وقت ندیدم تو ماشین. شیشه بغل می‌بینی؟ پنجره بغل تو شیشه جلو بالاتره. معمولا اینا یه خطن همیشه بیشتر هر ماشین که شیشه جلو بالاتره. می‌بینی؟ این چیز عجیبیه تا الان ندیدم. اینجا می‌بینی سطح پنجره می‌بینی اینجا شیشه رو، بعد یهو میره بالاتر. این اصلا یکم این نمیدونم چیه که اینجاست. این نظر چی میتونه باشه؟ سنسوره؟ آره سنسور ریموتشه. اوکی. ضبطش اورجینال نیست، پایونر نصب کردن ولی اولد اسکول. ببین آره اولد اسکول ولی کنسول وسط منو بیشتر یاد مثلا یه کامرو قدیمی میندازه. قبلا عشق این ضبطا رو داشته. کنسول وسط خیلی پهنه. بعد تلفن هم داشته که درش آوردن الان. دیگه با این ماشینا بری سفر فقط راننده خسته میشه چون که واقعا حس می‌کنی ماشین چقدر سنگینه. الان پدال شروریه نرمه، فرمونش چطوریه؟ ببین کلا مثلا حس می‌کنم پشت کامیون نشستم. همه چیش نرمه، همه چیش اوکیه. ولی اون حس کامیونه رو داره. حس کامیونو داره دیگه کاملا واسه من الان. بعد دکمه‌هاش هم اینجا خیلی باله، مثل توی هواپیما میمونه. مثلا هلیکوپترهای خیلی قدیمی که بالاشون پر دکمه است. با امید شتابش خوبه. ببین 300 اسب خار فکرشو نمی‌کردم. ما خوبه، بد نیست. ماشین خیلی سنگینه. آره ولی دیگه مثلا از 100 120 به بالا دیگه ماشین راه نمیره دیگه، فقط همینطور بنزین میخوره. به نظر من 120 به بالا نباید بیشتر باش بری چون هم بالاست خیلی و اینکه باد خیلی اذیت میکنه. ولی خب خوبیش اینه که رینگش هیچ وقت نمیتونی بزنی. اگه با این ماشین رینگش رو زدی دیگه واقعا گرانات باید پس بدی. آقا فرمانش چقدر بازی داره. همه کارش میکنن ولی راست میریم. مستقیم میریم، چپ و راست نمیریم. ولی چیزش خوبه، کمکاش هم نرمه. نگاه کن. آره مستقیم میریم. ماشین آمریکایی کلا اینطوری ان، یعنی مثلا ماشینای آلمانی یه اینطوریش بکنی یه درجه میره سمت راست، ولی ماشین آمریکایی نگاه کن داریم یه مستقیم میریم، چپ و راست نمیره. کیلومترش هم کاملا آنالوگ. البته ماشین خب قدیمیه، فرمونش خیلی قدیمیه، مایل هم نشون میده این وسط، هم مایل هم کیلومتر. اوکی پس ایمپورت از آمریکا اومده. این ماشین فکر نمی‌کنم چون که نگاه کن کیلومترش بزرگ به کیلومتر نوشته شده، وسطش کوچیک به مایل.
اوه اوکی، پس به احتمال زیاد سفارش اروپاست. اروپاییه. دندش هم که اتوماتیک خیلی باحاله، یه دستگیری اینجوری پلوغ زده بیرون، بغلش دو تا جا نوشیدنی داریم. نگاه کن چقدر باید فرمونو بچرخونم که یک کم بریم چپ. اوکی. بچه‌ها یه چیزیش هم که خیلی جالبه اینه که دستگیری عقبش هم خیلی باحاله. مثلا دستگیری در رو چه میگم، دستگیری که حالا کسی که عقب میشینه خودشو محکم میگیره خیلی باحاله و این بالا هم دستگیری داره. در کل خیلی ماشین جالبیه، من خیلی باحال حال میکنم. پشتش که نشستم یه مقداری ذوق مسافرت رفتنو دارم. جدی؟ مثلا میگم مهران بیا بریم ایتالیا. 7-8 ساعت راه، حالا با این ماشین شاید 10 ساعت راه. ببین همین الان از 2 تا چای هم میام یه فلاکس میخرم تا خود ایتالیا. لتس گو. قصدم نمیشی با این همینطوری میری. فقط هی باید بنزین بزنی. الان نگاه دارین 60 تا سرعت میره ماشین 29 یکم بیشتر گازش الان مصرف فعلیته. الان یه ذره گاز بده، الان 19 الان یهو گاز بده. بچه‌ها نگاه کنید سرعت 30 امید که گاز میده 99 لیتر. 89 لیتر. واه، یعنی اگه تو بخوای فول گاز بری میتونیم با این ماشین فول گاز بریم بعد یه رکورد جدید مثلا ثبت کنیم، چون باکش از بوگاتی هم زودتر خالی میشه. مثلا الان که گاز رو بگیرم بگیر ببین چقدر میمونه رو 99 لیتر. خب 99 همینجوری میمونه. 99 دندم عوض میکنه. الان 86 89 خسته نباشی واقعا. میری 89 95 تازه داریم 120 سرعت میریم. آره. بعد این همه که گازش دادی ببینم بنزین مصرف کردیم. ببین مثلا مصرفش میخواد بیاد پایین تازه میشه 96 89 لیتر. اینو بهتون میگم بچه‌ها، لیتر تقریبا لیتر 2 یورو درسته؟ دقیقاً. آره من که اطلاع ندارم از قیمت بنزین. ببین من میگم تو مثلا با این ماشین یک کم گازو بگیری مثلا بخوای بری سفر راحت 130 رو مصرف میکنه. یعنی هر 100 کیلومتر 60 یورو بنزین تو آلمان. 60 خیلیه. خب امید به سواری چند میده از 1 تا 10؟ از 1 تا 10 به سواری این ماشین 3. میشه با این بازی نکنی؟ میشه بازی نکنی؟ چرا؟ میشه بازی نکنی؟ چرا الان من همیشه دوست باید دارم بزنی رو این؟ کرم دارم. ببین الان این ماشین جلویمون عادیه، انقدر اسباب بازیه. بعد عادی A3 بعد باشه فکر کنم، A3 جدیده ولی واقعا خیلی کوچیک به نظر میرسه از این بالا. تو میدونی با این ماشین عشق اینو داری که یه چیزی خورد بکنی، خراب بکنی، بری مثلا تو جدولا. مخصوص خودمه. مهران به نظر من این ماشین بهت خیلی بیشتر میاد تا اون تسلایی که داری. مگه تو سلطان خراب کردن نیستی؟ چرا؟ خب پس دیگه اینم ماشین سلطان خراب کردنه. به نظرم بشین پشتش ببین چه حالی بهت میده. Let's go. بریم. من عاشق هامر بودم از بچگی. ببین تنها چیزی که باعث میشه که من مثلا همچین ماشین رو سوار نشم هر روز مصرف بنزینشه. مهران جان حالا نوبت تو. من میشینم این بغل. یه چیزی که خیلی جالبه اینه که کربن از تو صندلی میاد بیرون. آره. من خیلی کم دیدم. دستش هم اینجاست. ببین یه دسته اضاف داری. از تو خود صندلیت میاد. از تو خود صندلی میاد. الان کنسول وسط 50 سانت شد. خیلی بزرگ شد. بعد یه نکته مثبت اینه که امید ماشین 17 سال قدیمیه ولی صندلیاش برقیه. آره. این خیلی جالبه. دنداش یه ذره سخت میره جا. البته خب میگم ماشین قدیمیه. چه باحاله. یعنی اصلا ماشین خودته. واسه ساخته شدم. به خدا تانک سوار شدم. من فکر میکنم اگه آمریکا بزرگ شده بودی تو الان یه هامر زیر پات بود. ولی الان شاید ولی از اون هامرهای ارتشی قدیمی. نه من مدرن دوستم. آره مدرن. زیاد قدیمی اذیتت میکنه بعضی وقت. ولی این خیلی باحال. اصلا انگار تانکه. خیلی راحته. ببین این ماشین اتاقش انقدر بزرگه که با اینکه کولر ماشین الان خاموشه یه جور اکسیژن تو ماشینه. آفرین. حس میکنی من چی میگم؟ آره. امید از 70 تا 90 اصلا شتاب نداره. گفتم بهت. فقط صدا داره. فقط صدا داره و 99 لیتر مصرف میکنه. صدا و مصرف لیتر این دو تا رو باید داره. من این که فرمونش یه ذره مثلا اوکی دیر میاد و اینا رو حس میکنم ولی اذیتم نمیکنه. مثلا چیزی نیست که الان میگم آیتم منفیه. بعد ماشین بزرگیه. فرمونش خیلی قدیمیه. اصلا دوستش ندارم و به نظر من شاید فرمون هامرای خیلی جدید بهتر باشه. خب چیشو دوست نداری؟ به نظر من فرمونش باحاله اتفاقا. خیلی نازکه یه جوریه. یه ذره مدرن تر بود بهتر میشه ولی اون موقع که این ماشین اومد بیرون به نظرم برای اون تایم خیلی عالی بود. میدونی رو صندلی‌های عقب ماشین خوابیدن چقدر حال میده تو سفر؟ داری دست میذاری رو نقطه ضعفم. ببین من دارم فکرام میکنم الان همین ماشین خب حالا این که مال مشتریه یکی مثل این بخوای پیدا کنی چند در میاد؟ 20000 یورو. 20000 یورو برای یه هامر. شما بگید بچه‌ها ارزش داره یا نه؟ اگه این ویدیو چقدر لایک بخوره تا هامر می‌خری تسلا تو می‌فروشی؟ ببین به لایک نیست به پوله. اگه 100,000 لایک خورد هامر می‌خری؟ خب
بستگی داره تا چند سال؟ تا 1 سال؟ نه در عرض 1 ماه. تو 1 ماه 100,000 تا لایک میخرم. قبوله. میخری؟ آره. گفتی یا ویدیو همون 200,000 تا ویو میخورن. آره. خب هر ویدیویی. یعنی اگه هر یک نفر یک بار لایک بکنه میرسیم یاد هدف. نه خیلی نه بیشترش نه دیگه گفتی. بیشترش نه دیگه گفتی. دادی بچه‌ها ببینین الان مهران خودش گفت اگه این ویدیو 100,000 تا لایک خورد، یعنی اگه هر کدومتون که الان این ویدیو رو داره نگاه میکنه ویدیو رو فقط یه لایک بزنه تو 1 ماه در عرض 1 ماه مهران قول داده تسلاشو بفروشه و یه هامر من واسش پیدا کنم. تسلا رو نمیفروشم، یه هامر میخرم. اوکی تسلا رو نگه می‌داری ولی یه هامر می‌خری. قول آره. دادی یا بعد با اون هامرم باش یه ماشینم خورد میکنیم، یه ماشین دیگه. حالا ببین من یه سورپرایز کوچیک واسط دارم، چون که من میدونم تو عشق خورد کردن رو داری خیلی. خب و میخوام تو این ذوق ماشین رو داشته باشی تا این ویدیومون برسه به 100,000 لایک. آره. یه چیزی آوردن که خوردش بکنی امروز. خب مهران حالا خودت به سوار شدنش چقدر امتیاز میدی؟ ببین به نرمیش از 1 تا 10 8، هندلینگش توی خیابون از 1 تا 10 شاید بگم البته جزش هم بزرگه. خب من نمیتونم با ماشین کوچیک مقایسه کنم، ولی 7 میدم. خب کمکش اوکی، خیلی خوبه، بد نیست. صندلیش همونجوری که گفتی بده و فرمونش اوکیه، ولی فکر کنم دراز مدت اذیتت کنه. مصرفش هم خیلی بالا. آره مصرفش هم خیلی، به مصرفش هم 0 میدم. این ماشین رو بعد گازشو بگیری، نه LPGش هم داره. حالا جمع ستاره سرجم از 1 تا 10 بهش 5 میدم. 5 من 4 دادم. به نظر من این ماشین به درد این میخوره که مثلا ماشین سومت باشه یا دوم، مثلا با یکی دعوا شد باش بری سر خراب، همین سر خراب دعوا. خب امید بریم سراغ اون سورپرایزی که گفتی. اینجاست تو دستم، میخوای ببینیش؟ ببینم. دست پلی استیشن آوردی؟ دست پلی استیشن البته اوریجینال نیستش. تو چنل خودت یه ویدیو گرفتی که 100 تا سورپرایز باکس رو باز کردی. من از اون باکسایی رو در آوردم. این خرابم از اتفاقا. فکر می‌کنم چینی و کلا بی ارزشه. آره لیتس گو. یه شرط ولی دارم، اگر خورد شد میخرم، یعنی باید له شه. ما دیگه شرطی نداریم. تو گفتی اگه این تو گفتی اگه این ویدیو 100,000 تا لایک بخوره هامر می‌خری. اونو می‌خرم، ولی اینم اگه دونست بشه چی؟ اینم می‌خری؟ اون دو تا هامر می‌خری؟ نه دیگه. مهران اگه ماشین تونست این کنترلر رو خورد بکنه ماشینو می‌خری ها. حتی اگه ویدیو به 100,000 تا لایک هم نرسید. بریم خرابش کنیم. لیتس گو. امید آماده؟ بریم. خب وایسی ماشین رو نذاری تو دنده. نه حواسم هست. بیا. امید یه بار بیشتر نمیام. بیا اوکی. بیا روشی بیا. روشم؟ نه من میخوام برم توش. برو عقب یه بار دیگه. نه یه بار کافیه. یه بار دیگه یه دنده عقب بگیر واسه بچه‌ها. دیگه یه دنده عقب واسه بچه‌ها بگیر. اوکی خودت بیا. خراب نشد. کیفیتش میگم دست چینی. کیفیتش بازم نشد. آره. 100,000 تا لایک. اگه این ویدیو خورد مهران درست همین ماشین رو میره میخره. یکی مثل همین میخره. یعنی اگه هر بیننده الان این ویدیو رو فقط یه لایک بزنه در حال دیدن که واسه شما واقعا هیچ کاری نداره، مهران مجبور میشه بره یه هامر بخره. مجبور میشه. بچه‌ها 100,000 تا لایک با این ویدیو هامر میبینمتون. بای. بای